درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان عزیز. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحال و خرسند به خدا از اینکه یه بار دیگه فرصت دارم با تو همسفر باشم. اینو قبلا هم گفتم، این قسمت از زندگی که شهامت روشن کردن میکروفون رو دارم و بیام با تو به اشتراک بذارم پیامی رو که خیلی وقت روزانه دریافتش میکردم. یک قسمت روحانی و برای خودم مقدسه، نقطه ای از زندگیم که توی جامعه روزمره هیچ جا بازگویش نکردم. خیلی از نزدیکانم این موضوع رو میدونم، مادرم میدونه، چند تا از دوستای صمیمیم میدونن. جایی نشرش نمیدم جز همین جایی که با تو هستم و چون احساس میکنم مال منه. خب حس میکنم که خیلی حالت روحانی داره و شاید با کسایی که من از نزدیک بشناسن، با زندگی روزمره من آشنا باشن، اصلا شاید دوتا بعد مختلف باشه. این جنبه و وجهی که از خودم میشناسمش و دوستش دارم، براش احترام قائلم و اینها همه به خاطر وجود شماست. شما اعتبار دادیم به این چنل و من ازت ممنونم بابت حضورت. خودم آخر شب گوش میدم، معتقدم این من نیستم که داره این اتفاق میفته و این حضور پر انرژی شماست و البته کمک خداوند. یه جمله رو دیدم خیلی به دلم نشست، دیدم چقدر لازمه گفتنش اینجا، این که اهل عمل باشیم نه عکس العمل. دیدی خیلی از مواقع تصمیم داریم کاری رو انجام بدیم، میخوایم یک پروژه رو شروع کنیم، یک فعالیت، اصلا یک رژیم ساده غذایی، یک ورزش ساده، انجامش نمیدیم ولی خیلی راجبش حرف میزنیم، خیلی راجبش اظهار نظر میکنیم و نقد و بررسی میکنیم، خیلی ها رو قضاوت میکنیم دیگران رو. چقدر خوبه که اهل عمل باشیم نه عکس العمل. اجازه ندیم رفتار دیگران آرامش درونی خود ما رو به هم بزنه. خیلی از مواقع دیدیم که همیشه در تلاش هستیم که دیگران از خودمون راضی نگه داریم. به خدا اگه من توی زندگیم این انرژی رو به جای این که بیام صرف این میکردم که دیگران از من راضی باشم، 50% اون انرژی رو میذاشتم بابت چیزی که دوستش داشتم، بهش علاقه من بودم، دنبالش میرفتم، شاید نتیجه های بهتری حاصل میشد. از موقعی که اینو فهمیدم که قرار نیست برای دیگران زندگی کنم و قرار نیست توی زندگی همه از من راضی باشن، آرامش بهتری دارم و خب خیلی هم سخته این موضوع. ما به واسطه فرهنگ ایرانیمون این تعارفات و این مسائل همیشه توی زندگیمون هست و جاریه و بعضی موقعا که بخوای خلاف این طرز فکر بخوای رفتار کنی شاید یکم متمایز باشی. برای همین خدا کمکمون کنه اون جایی که میتونیم از خودمون مراقبت کنیم، آگاهانه تصمیم بگیریم، هوشیارانه صحبت کنیم و شاید بتونیم تلاش کنیم هر روز یک نسخه بهتر از دیروز باشیم. با چنین مقدمه‌ای میخوام آماده کنم ذهن تو که از حاشیه و هیاهو زندگی و روزمره کمی فاصله بگیریم و بخوایم ذهنمون رو روی فرکانس امید و نظم تنظیم کنیم. قراره که من چند ثانیه سکوت کنم تا تو رفیق جانم این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی اون چه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برای امروزمون داره. به آب روشن می عارفی طهارت کرد، علی الصباح که میخانه را زیارت کرد. همین که ساغر زرین خور نهان گردید، هلال عید به دور قدح اشارت کرد.
خوشا نماز و نیاز کسی که از سر درد به آب دیده و خون جگر طهارت کرد. امام خواجه که بودش سر نماز دراز، به خون دختر رز خرقه را قصارت کرد. دلم ز حلقه زلفش به جان خرید آشوب، چه سود دید ندانم که این تجارت کرد. اگر امام جماعت طلب کند امروز، خبر دهید که حافظ به می طهارت کرد. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. این غزل در اوایل حکومت امیر مبارزالدین سروده شده و حافظ تو این غزل سعی کرده که به مقابله کردن با ریاکاران و زاهد نماها بپردازه. حافظ میگه که این حاکم جبار خودش تو مسجد جامع حاضر میشه و نماز ظهر و نماز جمعه رو میخونه. توی بیتای بعدی حافظ عارف واقعی و خداشناس واقعی رو فردی میدونه که به میکده بره و با شراب طهارت کنه و میگه که باید به مقابله با این زاهدان نجس بپردازن و اونا باید خودشون رو با شراب طهارت کنن. توی بیت اول میگه به آب روشن می عارفی طهارت کرد، علی الصباح که میخانه را زیارت کرد. میگه صاحب دلی موقع صبح به میخونه رفت و با آب پاک شراب وضو گرفت. اینجا حافظ زیارت رو به خاطر نشون دادن مقام والا و جایگاه میکده به کار میبره، نه اینکه موضوع این باشه که طرف به زیارتگاه یا یک مکان روحانی رفته باشه. میکده رو به زیارتگاه تشبیه کرده. جلوتر توی بیت سوم میگه که خوشا نماز و نیاز کسی که از سر درد به آب دیده و خون جگر طهارت کرد. میگه نماز و دعای اون کسی مقبول و پسندیده است که از روی دردمندی و نیاز با اشک چشم و خون جگر وضو گرفته. میگه اون کسی که میاد نماز بخونه، میاد دعا کنه، اون کسی جواب میگیره که نه از سر ریا باشه بلکه از سر دردمندی واقعی باشه و خداوند صداشو میشنوه و کمکش میکنه. توی بیت پنجم یکم گله میکنه از یارش. میگه دلم ز حلقه زلفش به جان خرید آشوب، چه سود دید ندانم که این تجارت کرد. میگه که یارم نمیدونم چه سودی براش داشته، چه معامله‌ای کرده که چه سودی رو توی اون معامله برده که منی که دلم از حلقه گیسوش به جون لب رسیده و این فتنه رو دلم خریداری کرده، این که بخوام معشوقه‌ای داشته باشم، یاری داشته باشم که نزد من نباشه، نمیدونم که چه دسیسه این وسط بوده، چه معامله‌ای بوده که اون منو رها کرده. و توی بیت آخر میگه که اگر امام جماعت طلب کند امروز، خبر دهید که حافظ به می طهارت کرد. میگه اگر پیش نماز مسجد امروز سراغ منو گرفت، دنبال من میگشت، بهش خبر بدین که حافظ با شراب معرفت وضو گرفته. بریم ببینیم چی داره واسه امروزمون. جالبه. پیام میگه که هر صبح که از خواب بیدار میشی، هر روز یک فرصت دوباره است. اگر موفقیت احساسی و روانی روز قبل به دست آوردی، اون مال دیروزه. اگر ناامیدی و شکستی هم دیروز داشتی، باز هم مال دیروزه. امروز نه موفقیت دیروز رو با خودت یدک بکش، چون که پسنداز نداریم. صحبت از پسنداز مادی نیست، روحی، روانی، احساسیه. میگه اگر حال خوبی دیروز داشتی، مال دیروزه. پسنداز که نمیتونیم بکنیم بگیم این هفته بریم حال خوب داشته باشیم واسه اون موقعی که حالمون بده. اگه اینجوری بود که دیگه همیشه حال خوبی بود. اگرم پس حال
بدی دیروز داشتی قربون شکلت برم عزیز جان، این مال دیروز بوده دیگه، لطفا امروز بهش نپرداز. دمت گرم قربونت برم. امروز یه روز جدیده. امروز میتونی با سعی و تلاشت، نگاه داستان انگیزشی نیست به خدا از این چیز و صحبت‌های کلیشه‌ای که می‌بینی، میگه امروز با سعی و تلاشت میتونی یک شرایط خوبی رو رقم بزنی. همین امروز میتونی تصمیم بگیری که شاید اون ورزشی که دوست داری رو شروع کنی، اون کاری که هی عقب مینداختی و انجامش بدی، یک قدمم بهش نزدیک بشی، یعنی تو امروز یه روز موفقی داشتی. میگه از خدا دوری نکن و بهش اعتماد و اعتقاد داشته باش. صحبت مذهبی نیست و برای هر کسی خدا یک معنی داره. یکی اسمشو میذاره مادر طبیعت، یکی اسمشو میذاره پروردگار، یکی میذاره نیروی برتر. مهم نیست، مهم همون سطح انرژیه که تو در خودت حس میکنی و میدونی یه کسی، یه چیزی، یه جایی حواسش به تو هست. میگه رابطتو باهاش بیشتر کن تحت هر عنوانی که هست. این باعث میشه که قلب و روحت آروم باشه. پیام یک بشارت میده، میگه به زودی خبر خوشی رو دریافت میکنی، یا اینکه بیماری که در اطرافت هست شفا پیدا میکنه، یا گم شده ای پیدا میشه و باز این احتمال هم هست که کسی قرضشو ادا کنه و این باعث حال خوبی تو بشه. در نهایت پیام میگه که صداقت رمز موفقیت توه و با دوستان واقعیت صادق و یک رنگ باش. شاید در زندگی گذشته خودت ندونم کاری داشتی یا شرایطی پیش اومده که همین الان از به یاد آوردنش هم شرمت میاد، ولی موضوع اینه که صداقت میتونه بهت این کمک رو بکنه که در نهایت با خودت صادق باشی و خودتو توی هر شرایطی با هر وضعیتی بپذیری. و اگر بخوام پیام امروز رو یک جمع‌بندی کنم برای نیتی که در سر داشتی، اینه که اگر تا الان از عمرت هیچ سودی نبردی، اگه تا الان شرایط باب میلت نبوده، خدا بهت فرصتی دوباره داده و در اختیارته. با توکل به خدا میتونی دوباره شروعی تازه داشته باشی. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. همیشه گفتم کامنت ها و لایک های شما به من انرژی میده، از خوندنش حالم خوب میشه و همین دیگه. میتونی به اشتراک گذاشتن ویدیوهای این چنل با دوستات کمک کنی که بزرگتر بشیم. من به 100 خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.